تبدیل شده در استودیو جم. مامان باز داری فیلم بازی میکنی؟ چه فیلمی 10 دقیقه شد؟ مقدس خانوم مامان اوی طاقت نیاورد خواب به خواب رفت. بله تماشاچیای عزیز، بعضیا عروسی رو با خوشحالی جشن میگیرن، بعضیا هم از خوشحالی غش میکنن. مقدس شکرچی زاده وقتی تو خوشحالی دخترش شریک میشد به طوری که نفهمیدین دلیلش چیه چشمانش رو بست و مثل یه درخت بزرگ نقش زمین شد. خب مادر بودن سخته دیگه. قطعش کن جوجه، طفلی داره با جونش دست و پنجه نرم میکنه. مامان امروز بهترین روز برای داداشی فیلم نگیریم؟ الی خیلی خوب بابا، ما به خاطر تو اینجا چیکارا میکنیم؟ خیلی خوب دیگه، بسه من چه شد؟ مامان خوبی؟ اینشالله خوب نیست، سرم ورم کرده. بیهوش شدی، این بار جدی بیهوش شدی. چی شد؟ درد داری؟ جناب سروان ببین این زن مشکل داره، پلیسا رو برداشته دنبال خودش تا اینجا کشونده. آخه درباره اون جریانات من اطلاعات زیادی ندارم. آقا شک نکنیم واسه یه سوء تفاهمی پیش اومده. این چه جور سوء تفاهمیه برادرم؟ به این میگن سوء تفاهم؟ حتی وزارت امور داخلی هم وارد کار شده. یه لحظه ببین این مرد برادر این دختره، خب پسر این زن است، شوهر دختر منم هست، یعنی داماد بنده است. دامادت؟ بله داماد. این مقدس خانومم مادر دومادمه جناب. آها. پسرم بگو دیگه، چرا نمیگی سوء تفاهم پیش اومده؟ جناب سروان، بله بابا شوکتمه، بابا جونمه، پدر خانوممه. بله با خانومم، خواهرم و اورهان پا شدیم گفتیم خارج شهر توی کلبه جنگلی 1-2 شب بمونیم. ای خدا وسط این همه گرفتاری ببین گیر چه روانیایی افتادیم. سرکار خانم محترم خیلی ببخشید ولی به جرم اتلاف وقت پلیس براتون پرونده باز میکنم. چیه؟ یکم دیگه بمونیم از همون شکایت میکنن. چرا؟ اونا شکرچی زدن. نه بابا لفتش نده، بیا بریم. خیلی خوب را بیافت بریم. روز خوبی داشته باشید. تشکر همچنین. بچه ها بیایم بریم. زینب تو هم، فاتح تو هم بیا بریم. مامان چی کار میکنی؟ من بچه‌ام. پسرم بیشتر از این با اینا طرف صحبت نشیم. اینجا نمیتونین بریم، عروس و دومادم هم همینجا میمونن. عمو شوکت مامان یکم آروم باشیم دیگه. بابا جون 2 تا آدم عاقل و بالغین اینجوری نکنیم بسه. مگه از روی نشه من ردشی بتونی بچه هامو بگیری شوکت خان؟ خود دانی آخرش که عروسم ازت میگیرن. اینجا کردی بگیری. مامان زشته، چی میگی؟ میبینی فاتح؟ پیش این آدم ها دارم شأن خودم رو زیر سوال میبرم. پسرم تو رو خدا تا بیشتر از این بیکلاس نشدی منو ببر خونه. بابا مامان من زینبو ول نمیکنم، نمیشه. بس دیگه. زینب به زینب آلشو پیدا کردم. بریم. عروسم از اینجا جم نمیخوره. نگاه باز میگه عروسم. شوکت خان در مره این عقد برای من هیچ اهمیتی نداره. پسرم یه چیزی بگو، زن توه. دایی هی زن نکن، چی داری میگی؟ پسر نکنه. باشه سلیم دستتو بکشون بر. جای عروسم پیش خودمه، ولی اگه نذاری من میدونم چجوری به زور بگیرم. بابا میشه یکم آروم باشی؟ فاتح تو هم یه چیزی بگو دیگه. چی بگم؟ جفتشون قاطی کردن. خیلی خوب دخترتو نده، پس منم دخترمو نمیدم. بابا بهتر دخترتو نده؟ مگه من کشته مرده دخترتم؟ بگیر خیرشو ببینی. مامان چی کار میکنی؟ میگم من زینبو ول نمیکنم، بمیرم هم ول نمیکنم. زینب هر جا بره منو میرم. چیه؟ این همه ساله که مادرتم، به خاطر این دختر منو فروختی. واقعا که برات متاسفم. اوی حالا گم شو برو پیش زنت. هری بیا پسرم بیا. تو هم دخترتو بگیر. دخترتو میخوام چیکار؟ اما دخترمو بهت نمیدم. شوکت هیچی تموم نشده. بس دیگه مقدس خانوم، هم خاله سرینو میگیریم هم عمو فاتحو. وگرنه فیلم عقدتو تو اینترنت میذارم، بعد ببین چه جور آبروت میره. اینترنت؟
با یک کلیک کوچیک. سب کن عزیزم، نظریا دیگه چی؟ منو اینجا ول نمی کنی مگه نه مامان؟ عزیزم، نمیبینی دخترم هر آبروریزی که فکرشو بکنی توش هست. اینا دارن تهدیدم میکنن. فکر کن تو اینترنت بیافتیم، وای بیچاره میشیم سلین جون. به حد کافی سوژه مجالس هستیم، بیشتر از این آبرومون نره. یعنی چی؟ منو اینجا ول میکنی؟ هیچ ازت انتظار نداشتم. شماها زده به سرتون؟ مگه من گوسفندم که سرم معامله میکنین؟ من هیچ جا نمیرم. باشه دخترم باشه، نیا. من مرد فهمیده ایم. تا عروسی بهت وقت میدم، ولی یه شرط دارم. شوهرتم پیشت بمونه. چی؟ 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 دایی چی داری میگی؟ من دومات سرخونشم برم با اینا زندگی کنم؟ پسرم خل شدی. دومان منو نگاه کن، ببین زنشو تنها میذاره. تو هم پیش زن خودت میمونی تا عروسی. حالا برگشته به پلیس میگه همه با هم اومدیم گردش. یه گردشی نشونت بدم. همتون تقاصشو پس میدین. الو؟ فهمی؟ بله مقدس. ببینم تو کجایی؟ دنبال سرین میگردم مقدس. کجا دنبال سلین میگردی؟ من پیداش کردم. پاشو بیا خونه. شده دار استدیو چشمت روشن فهمی جون، دخترت ازدواج کرد. الو؟ مادر بزرگ، مادر بزرگ. زود آقا نیازی رو خبر کنین. آسم. آقا آسم، آره. حالا دکتر خانوادگی رو ول کنین، خیلی بیره، یه چیزیش نشه. مادر به بزرگ مغزش خون برسه. نبض چی کار میکنی؟ کلونیا بیار. چی کارش میکنی؟ مغزش خون میرسه، صاف کنی لحظه. جای نگرانی نیست گلسوم خانم، فشارتون رفته بالا. بیاین این قرص رو بخورین. این قرصیه که خودم هم میخورمش. داروی نسخه رو زود براشون تهیه کنین. بله حتما میگیریمش. خیلی ممنون آقا آسم. ممنونم، امیدوارم زودتر خوب بشه. خیلی ممنونم آقای ممنون. حال بابام خوبه، یه چند تا شکستگی داره همین. ما بریم دارویی که دکتر نوشته رو بخریم. آره گولایی هم الان میاد پیشت مادر بزرگ. خب شما از جات پا نشی یا فقط استراحت کن مامان بزرگ. خب سلی، جونم بانی من. اون پسره به دست درازی کرد؟ نه مادر بزرگ اصلا. راست میگم هیچ کاری نکرد. تو مراقب خودت باش. فاتح کجا دارین میری؟ میرم بیمارستان. بابا وای خیلی وضعش خرابه. نگو به خاطر ما طوری شده. نه اصلا جای نگرانی نیست. خدا رو شکر با چند تا شکستگی رفت. آها خدا رو شکر. زینب تو سلیمو آماده کن، اومدم بریم. باشه خدافظ. فعلا خدافظ. آبجی آبجی جریان عروسی چیکار چیو کنیم؟ چیکار کنیم؟ نشنیدی بابا چی گفت؟ حرفیه که زده کاریش نمیشه کرد. آبجی تازه مگه بده؟ خب عروس یه خونه شدی. آبجی باشه شوخی کردم، تو دومات سرخوری. اسمش نگو دیگه، اعصابمو خورد نکن دیگه. خیلی خب بابا شوخی کردیم، جنبه شوخی نداری یا؟ مرده چرا هرچی عروسیه ببرم؟ من میرم. کجا میری؟ میرم خونه. کدوم خونه اورهان؟ وا مگه بابامو نمیشناسی؟ پا تو از اینجا بذاری بیرون، میدونی بابام چی کارت میکنه؟ خوبم میدونی. ببین آرامشاتو حفظ کن. خب میشینیم فکر میکنیم یه راهی پیدا میکنیم. اینجا اونقدر هم وحشتناک نیست. مامان جونه شکم قبل میپرسیدی سلیم باشا بیدار شد. صبح بخیر عزیز دلم، عشقم. ببین کی اینجاست. ببین خاله اورهانت. آبجی نه خیر دایی اورهانت اومده. شما به هم خیلی شبیهینا. نگاه انگار راست میگن، حلال زاده به داییش میره. اگه نه مامانی. آخش بیا بریم.
آبجی و زهر مار. بیا یکم با خواهرزادت گپ بزن. بیا نترس. اوی بچم اوی اورهان یتیم مونده. آخه من داره به دنیا آوردم که بری تو مسخونه این و اون بشین ور پریده. اون چه گشنه ای تشنه ای چطوری؟ خدا جیگر مادر، ای خدا جیگر بارشو، ای قربونه چی شب رو مشکیت بشم. اوی قربونت برم که تو رو به من داده خدا. اورهانم یادگار گندش نکن. این چه وضعیه؟ وضع من چشه موقعشن ها؟ وضع من چشه ها؟ تو کار همه دخالت میکنی. فقط مونده بود تو قصه خوردن منم دخالت کنی. بذار تو حال خودم باشم. بذار یه دل سیر اشک بریزم خانده داشت. تو حسابی زده به سرتو. میخوام واسه پسر عروسی بگیرم دیگه. چه مرگته؟ آره زده به سرم. اصلا کوبیده شده به سرم این کارای عجق وجق تو. به زینب گیر دادی بس نبود. حالا نوبت اورهان منه. مگه از اورهان پرسیدی تو این زن رو میخوای یا نه؟ تو این عروس رو میخوای یا نه؟ ولی نه، این دفعه نمیذارم زندگیشو خراب کنی خانده داشت جون. نمیذارم بچه من قربونی کنی. همین که گفتم. عجب گیری کردی ما. کجا میری؟ خیر سرم جهنم. کم مونده بابا جون. رسیدیم. صبر کن. خب اون کجاست؟ بذار رو اتوماتیکش راحت بگردی باشه. کی؟ اورهان اینجاییم آقا. بیا اینجا بسارم. عمو فهمی خان، عمو فهمی، عمو، یا خدا، عمو فهمی خان، عمو. مامان، عمو فهمی خانو ببین. بابا به خدا بابا میافتی. من میتونم توضیح بدم. اونطوری که شما فکر میکنی نیست. بگیرش، تیکش کن فهمی. بادو فهمی، بگیرش، بکشش. یا آخرین مرد منو دغمرگ میکنه. آوردم خواهر. عمرم تموم. یکیشو تموم نشده رفته سراغ اون یکی. یه روز خوش ندارم که. اوی آیفر، اوی بچم بود همینجوری بود به جون تای. مرد گنده شدی، یه نوه داری. خب عقل بیاد تو کلت دیگه. ای دوبله کلت. شده در استدیو. اوی ننم، تو من زایدی. من بدبخت تو به دنیا آوردی. وقتی اونو داشتی برای چی آخه؟ چیکار میشه کرد خواهر؟ سرنوشت مام این بوده دیگه. خب از سرت بپره زینب. خدا ای جونه درو، تو که فرار کردی رفتی برگشتنت چی بود؟ گناه داره خواهر. خب دلش واسه‌تون تنگ شده. اوی منم دلم واسش تنگ شده بود. آخه دست در نکنم. ببین چی به روزمون اومده. زینب تموم شد، نوبت اورهان شد. اورهان تموم شد، حتما نوبت الیفه دیگه. اما نه آیفر، نه بچه هم از سر راه نیبودم که. اینجوری وای میستن تو روی اون مو قشنگ. اگه اون شوکت در رفت منم یادگار جنیم. واسمون درد سر درست میشه ها. باشه خواهر، تو هم مثل اون جنی. خیلی خوب. حالم خیلی بده. سب کن دختر، چت شد؟ شازی من، هی بودو بیاز بیاد. اوه شازی من، دختر از سر اون کامپیوتر باشو. ببین داد زدی حالم اومد سر جاش. آخه نرین دیگه، دلم واسهتون تنگ میشه. عمو شوکتم تا حالا نرم شده. بابا امکان نداره. ما نریم اون میاد، باز دعوا مرافع میشه. نیازی نیست، ما هم به حد کافی مزاحمتون شدیم. مزاحمت کدومه؟ دلم براتون تنگ میشه. نگران نباشین، من میرم همه چی رو درست بریم شاید اونجا کاری از پیش ببریم. بهت اعتماد دارم دخترم. اینو فقط تو میتونی حل کنی.
مشخصه بابات رود حساسه. همه این اتفاقا هم به خاطر همین. خب دیگه آبجی بیایم بریم، منم باهات. اورهان چرند نگو. حرف بابا شوکت رو گوش میکنیم. یه مدت جلو چشمش آفتابی نشو. آره اورهان، حق با فاتحه. مگه بابا رو نمیشناسی؟ چند روز اینجا سر کن دیگه. نمیتونم صبر کنم. خیلی بهش عادت کردیم. ولی باشه، به امید خدا تا چند روز دیگه مشکل رو حل میکنیم. ماشین حاضر آقا فاتح. ممنون. خداحافظ. بریم به سلامت دخترم. آها زینب جون، هاجر رو پشت سرتون میفرستم. الان نمیاد چون گفتیم شاید شرایط خونه مناسب نباشه. باشه؟ شازده کوچولو، به سلامت. خداحافظ. بهم گفت زینب جون. خدا وکیلی خون به مغزش رسیده یا هم قاطی کرده. اینا دیگه چه جور آدماییم؟ اصلا آدمی زدم با 100 جور دوز کلک پسرشونو فرستادن تو خونمون. فهمی؟ با تو حرف میزنم، صدامو میشنوی؟ چی میگی مقدس؟ از صبح تا حالا همینطوری بیخ گوش من قر میزنی زن. تو هر چی میدونی منم همونو میدونم. فهمی چی شده؟ تو گفتی این مشکل رو حل میکنی، چی شد؟ مقدس حلش کرد، تو چی کار کردی ها؟ بله میبینم کاملا حلش کردی. ببین مقدس، خیلی عصبیم، راحتم بذار. باشه. عصبی شدی فهمی؟ من تو عملیات بودم، تو چه میدونی؟ با پلیس رفتم سراغشون. منم همه جا دنبال سلین بودم. پیداشم کردی؟ لطف فرمودین. کجا داری میری؟ میرم ته جهنم. حتی ته جهنمم نمیتونم برم، شارژم تموم شد. کارت لنگ مقدس شد. اونجا یه اهرم از بزن اونور. بفرمایی، من میبرم. یواش رول بده، یواش یواش، الان میافتم. به من چه اصلا؟ بقیه‌شو خودت برو. این وقت شب اینجا چیکار میکنین؟ هیچی. فرصت طلب. را بیافت ببینم. سلیم، را بیافت، زود باش. زود باش، بهت میگم برو. برو ببینم. زود. سلیم، سریعتر. ساکت ساکت. یه لحظه گوش سریعتر کنین برو. شما. منظره بالا خوبه، برو برو برو. منظره بالا رو ببین، برو حرف نباشه. سریع. ای بابا اینجا دیگه کجاست؟ حق تو بدتر از ایناست، اما به جون سلین دعا کن. ببینیم مقدس خانم، مگه من چی کار کردم که دهنتو به من وگرنه من میدونم و تو. 100 بار بهتون گفتم مجبور بودم. آره مامان، اورهان راست میگه، داییش مجبورش کرده بود. باور کن راست میگه. تو یکی ساکت. خجالتم نمیکشی از این دفاع میکنی؟ بارو تو اتاقت. ولی مامان ساکت. حرف بزنی تو هم تو اتاقت زندونی میشی. اف به خودت. وقتی این مریض جنسی تو خونه است نمیتونم اینجا راحت بچرخم. این هنوز اولشه. حالا میفهمی دختر شکرچی زاده ها رو دزدیدن یعنی چی؟ توف. یخ بزن. واقعا که حالا درم قفل میکنه. ای دایی، ببین منو به چه روزی انداختی. ببین برگشته میگه مریض جنسی. یا خدا نگاه کن چیا دارن به من میگن. تو میتونی. نه نمیشه. انگار خیلی بلنده. نمیشه. اینجا چه خبره؟ مگه اینجا زندانه؟
باز اومدی تو زینب؟ عمه تو تا این وقت شب کجا بودی؟ پیش آیفر بودم، یکم درد دل کردیم. حالت خوبه؟ آره خوبه. بکش رو زمین، بلند نکن، سنگینه. الیپسو خونه است؟ خونه است خونه است. آی در میزنم. اوی بگی دیگه، زنگ بزن دختر. اوی خیلی خب ولش کن دست نزن. الیپسو وای سلیم اومده. چطوری الیپسو؟ الیف اون خونه است؟ بعد از تو رفت بیرون. تو و بابام دعواتون شده؟ اصلا دربارش حرف نزن یا الیف دمپایی یکم ما اون پسره بده. بیا اینو بگی. من الان میرم آشپزخونه یه شام بپزم، بعد بشینیم دور هم غذا بخوریم، بریم بالا بشینیم. بابا همه حساب کن، این چمدونا زیر دست و پا نمونه، اتاقمون رو نشون بده، بعد با هم شام درست میکنیم، دیر نمیشه. نه خیلی خانم، اول شام میخوریم، بعد رخت خوابه رو میندازیم، هرچی میگم میگین چشم. بجنبید. خیلی خب بابا، مگه چی گفتم؟ فاتح تو هوای سلیمو داشته باش، من برم یه سر به عمه بزنم، انگار حالش زیاد جور نیست. بیا پسرم. عمو فاتح سلیم خوابیده؟ این ربطی به تو نداره خانم کوچولو، تهدیدت هم یادم نرفته. تو دیگه چه جونوری هستی؟ میگفتم دختر خوبیه، با هم دوست میشیم. ای بابا عمو فاتح تو هم باور کردی؟ دروغ گفتی؟ من که چیزی رو ضبط نکردم، دوربینو باز کردم همینجوری گرفتم. تا حالا نشده بلوف بیای؟ از دم دیوانه، یعنی ما رو گول زدی؟ الیف به عجب بویی داره، چجوری از گلمون بره پایین؟ شاید داداشمون اینجا گشنه و تشنه نشسته باشه. بی خیال کامیل، اونا مایه دارن، کیفش کوکه جوش نزن. مطمئنی؟ شوکت خان کجا در میریم بابا جون؟ امروز شنگولم، بشین. مطمئنی آقا؟ شده که شنگول شدی ها؟ امشب من شنگول نباشم عمم میخواد شنگول باشه. هم چند روز دیگه عروسیه. عروسی؟ با 2 تا عروس تو ما. بذار مردم بفهمن عروسی یعنی چی. ظفر یه چیزی بزن حال کنیم. کامیل پاشو دیگه. مرگ من شوکت خان. پاشو جواد، پاشو دیگه. بیا. من سیماسی هم بلد نیستم. خودتو با ما جور کن. بتم برو. آفرین اتم. اتم تو بیا بشین، بیا. آخیش دلم واسه سوپا تنگ شده بود. نیش جونتون. بفرمایید. عمه خودت نمیخوری؟ اشتها ندارم. اشتها ندارم یعنی چی؟ گشنت نیست؟ چون داداشم نیست اشتهاش کو. ای جوجه چیه مامان خانوم؟ همه اینجوری کنی من عذاب وجدان میگیرم. بیا تو هم یکم بخور. نگیر زینبم نگیر. منم اینجوری هم دیگه، از گلوم پایین نمیره. برهانمو چی به خوردش میدن، گشنشه سردشه. عمه مادر بزرگم مثل چشاش از امانتیت مراقبت میکنه، نگران نباش، خیالت راحت باشه. آره عمه، الان هر چی فکرشو بکنی سر میز جلوشه، جاش راحته، نگران نباش. مثل خودم نیست که. اوی 1 2 3 4 5 6
7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. تو کی هستی؟ کی؟ منم سلین. دختر برو تو اتاق دیگه. الان ما رو اینجا ببینه میکشتمون. ترس نمیبینه. واسه ساندویچ بردم. جون من؟ آها. خیلی ممنون. اورهان اگه بخوای میتونم کمکت کنم فرار کنی. چرا همچین کاری میکنی؟ چون که میدونم به زور جای موندن چه دوده حسی شده داره. در استدیو جلی. سلیم من معذرت میخوام ولی این جریانا رو که میدونی. ولش کن، تموم شده رفته. تو بگو میخوای از اینجا فرار کنی یا نه؟ معلومه که میخوام ولی برم پیش داییم منو میکشه. بفهمه از اینجا فرار کردم باز میکشتم. چاره جز موندن ندارم. ولی خدا وکیلی این ساندویچ معرکه است. کار آشپزتونه؟ خودم درست کردم. جدی؟ فکر کردم محشره. چی بگم؟ وقتی دیدم اینقدر خوشمزه است فکر کردم پسر یه پر رو. تقصیر منه که به فکر تو هم. باشه بایستا ببخش. ولی آخه بهت نمیاد اهل آشپزخونه باشی. اورهان تسلیم خیلی خوب شده. معرکه است. دست درد نکنه. خیلی خوب، نوش جونت. سلیم چیه؟ من باید یه چیزی بهت بگم. بگو، میشنوم. آخه چیزه. چی؟ چیه؟ من دستشویی دارم. پاشو. پاشم. بودو بیا دیگه. سلین جونم مادر بزرگ. تو هنوز نخوابیدی دخترم؟ میخوابم مادر بزرگ، خیلی خستم. وای عزیزم فدات شم. نمیدونی چقدر نگرانت بودیم. خیلی ترسیدم عزیزم. نوه گلم، عزیز دلم. خدا رو شکر که برگشتی خونت. خدا رو شکر مادر بزرگ. ولی دیگه با اجازتون من برم، یه خورده خوابم میاد. البته دخترکم. شبت بخیر عزیزم. شب بخیر. داشتم خودمو خیس میکردم. یواشتر میشنون. برو اونجا. برو. سلین بابا جون. سلین دخترم، تو هنوز نخوابیدی؟ میخوابم بابا. داشتم میرفتم آشپزخونه ها بخورم. خودت چرا هنوز بیداری عزیزم؟ خیلی درد دارم دخترم. میرم از مادر مسکن بگیرم. سلین چی شده دخترم؟ یه ذره خوابم میاد بابا جون. صدای شرشر نمیشنوی؟ نه نمیشنوم. ای بابا، حتما از عوارض تصادفمه. احتماله. بگذاریم. من میرم دخترم، تو هم بخواب. خوب بخوابیم. وای دیوونه، ریختی تو گلدون. خاک تو سرت. پیش اومد. وای تو گلدون. بیا برو. حالا بد کردی. عمه این چیه؟
خارجی ها به این چی میگن؟ ما چجوری اینجا بخوابیم؟ بچه تو و شوهرت بعد اینجا بخوابی. اون مبلا رو میچسبونیم به هم، سلیم و اونجا میخوابونی. تموم شد رفت. عمه جون تو معرکه‌ای. میدونی چند وقته من رو زمین نخوابیدم؟ رو همه گفتنت برم چنار. های چند وقت رو زمین نخوابیدی؟ بگو ببینم. خیلی چقدره؟ خیلی زیاد چقدره؟ مثلا چند ماه، چند سال، چقدر؟ زمان بگو، عدد بگو، چقدر؟ عمه ما رو مبلای پذیرایی میخوابیم. نظرت چیه ها؟ بریم؟ چرا نگو زینب. عمه اونا یکم سفت نیستن؟ رخت خواب به این خوبی رو ول کنیم؟ یه نخود مغزشونم نیست. این خونه با بخاری گرم میشه. تو سالن یخ میزنی. همینجا بگیری بکپین دیگه. حرفم نزنی. واسه منم کار جور نکنی. بگیریم بکپین. خدا نگهدار. عمه ای خدا عجب روزی بود. چی میشد بالا بخوابیم؟ زینب اینقدر چرن نگو. فکر میکنن ما زن و شوهریم. یادت رفته؟ از این خوشم نمیاد. ای بابا مگه چی میشه؟ هر کی روشو میکنه یه طرف میخوابه. تازه امروز محرمم شدیم. میتونیم روی تخت خواب بخوابیم. نگران نباش. امکان نداره. قرارمون این نبود. قرارمون چی بود زینب؟ بابات خواهرمو گروگان بگیره، دومات سرخونه بشم، پسرمت بشه شوهر خواهرم. قرارمون اینا بود؟ هیچ کدوم از اینا تو کنترل من نبود. خودت هم اینم تو کنترل من نبود. ای بابا. ای چیه؟ چی کار میکنی؟ پیژامامو میپوشم. با این بخوابم؟ ای باشه صبر کن. کشیدم. من میرم سلیمو بیارم. خیلی خوب. تا من میام تو پوشیده باشی. خسته شدم از لخ شدنم. باشه. مگه چه خبره؟ زود باش بیچم دیگه. کجا موندی؟ همه رو ریختی تو گلدون. بیا دیگه. خیلی خوب بابا اومدم. چه خبرته؟ آخه این دیگه چه جور توالتیه؟ میخواستم بپرم تو جکوزی. بابا یکی میاد. جکوزی چیه؟ بیا بریم دیگه. ای وای مامانم. بیا اینجا ببینم. بیا. چی کار کنی مادر پوستمو میکنه. برو دیگه. به خدا منو میکشه. برو. سلیم برو تو. امشب تا کسی ما رو نبینه صبح نمیشه. این تویی؟ مشکلی هست؟ نه خیلی خوشگله. یعنی تو خیلی خوشگل. سلیم مامان در اتاقت قفل نکردی؟ چرا قفل کنم؟ تو خونه یه مریض جنسیه. اینم سوال میپرسی؟ اگه با سنجاق منجاق در رو واکنه بیاد اینجا چی؟ اینا آدم نیستن. هیچی ازشون بعید نیست. مامان زیادی بزرگش میکنی. امروز خیلی خسته شدیم. تو هم برو بگیر بخواب دیگه. وقتی تو خونه یه مریض جنسیه من چه جوری بخوابم؟ مگه میتونم چشم رو هم بذارم؟ سلیم ببین دخترم، به من بگو خجالت نکش. بلایی سرت آورده؟ ها؟ بهت دست زده؟ نه دیگه چی مامان؟ هیچ کاری نکرد. تازه اورهان اونطوری که شما فکر میکنین نیست. اون به هم صدمه نمیزنه. منظورت چیه سلیم؟ یعنی نمیتونه، چون من مراقب خودم هستم. تازه اون هر کاری کرده به خاطر داییش کرده. اورهان اهل همچین کارایی نیست. همش اون شوکت. اسم اون مرتیکه رو نیار. ولی مامان اورهان خجالتم نمیکشی نشستی واسه من طرفداریشو میکنی؟ زود باش در قفل کن بخواب. قفل کردی؟ خرسمو بده.
واسه چی هول میدی دختر؟ من شوهر تو هم. شوهر علکی. هنوز نخوابیدی؟ مامانی؟ زینب چی کار میکنی؟ هیچی، نشستم. زینب دیوونه شدی؟ باشه اگه بهم اعتماد نداری بینمون بالش میذارم. چه بالشی؟ این کارا مال سریالاست، خودمونم میدونی. پس به خودت اعتماد نداری. خندیدم. تو بخواب، من راحتم. کمرت خوش میشه دختر. بیا بگی بخواب. بیا. اگه همه جامم خوشه با تو توی رخت خواب نمیخوابم. آره خب تو هم حق داری. میترسی از جاذبه من سست بشی. پسر به این خوش تیپی. فاتح ببین یه کلمه دیگه حرف بزنی به خدا از اتاق میرم. هر کاری دلت میخواد بکن. تقصیر منه که به فکرتم. شب بخیر. نباش، به فکر من نباش. قراره با هم بخوابیم. نه بابا. عجب. زینب ها ناز نکن بیا. ناز چیه بابا؟ وا شده خب ببینم. استدیو جن. زینب ساکت، بچه بیدار میشه. مگه خوابه؟ دروغگو. نه الان خوابیده. من مادرم، میفهمم. صبح بخیر. تو اینجا چی کار میکنی؟ کی تو رو آورد بیرون؟ من آوردم. بس دیگه، اینم آدمه از دیروز گشنه و تشنه زندونی زشته. گناه داره. مقدس بهش بگو جلوی چشمم آفتابی نشه. اونهاشم. اون یکی هم فادیکه. تومه کوچولو. وقتی درست بهش نزدیک شین هرچی ازش بدونه لو میده. های من همه این نقطه ضعفای اینا رو میدونم. اما ایرم جون مبادا بترسونیمشا. این دختر شر زینبو کم میکنه. حس شیشم هم میگه. قدم اول شناخت تومه است.